به نام خداوند بخشنده مهربان، عرض سلام و ادب و خسته نباشید دارم خدمت تمام هموطنان عزیز و گرانقدرم. انشالله که در هر جایی هستین خوش و سعادتمند و صحتمند باشین. پروردگار متعال در قرآن می‌فرمایند که یا ایها الناس انا خلقناکم من ذکر و انثی و جعلناکم شعوبا و قبائل لتعارفوا ان اکرمکم عند الله اتقاکم. پروردگار متعال از این طریق برای ما دو پیام را میرساند. پیام اول این است که میفرمایند در قسمت ازدواج و در قسمت تشکیل خانواده محتاط باشید و هر آنگاهی که وقت فرا میرسد از هر زمینه مساعد است انشاءالله به این امر و سنت پیغمبر بزرگوار ما احترام بگذارید و این سنت حسنه را انجام بدهید. و مسئله دوم مسئله تکرم بخشیدن به تقوا هست. هر آن کسی که تقوا دارد نزد پروردگار متعال مکرم است. فلذا تقوا چیزی است که فقط با خواندن نماز نمیشه. باید ما در قسمت کمک کردن به مردمان بی‌بضاعت، خصوصا در فصل زمستان که حال ما میبینیم که همسایه ما در 4 قدمی خانه هست ولی دچار کمبود مواد سوخت است، یا مثلا خانواده است که نان نداره به خاطر خوردن یا به اصطلاح شب خود را به سختی روز میکنه. ما باید متوجه باشیم، مبادا که ما غافل باشیم که در روز قیامت یا لیتنی ها زیاد شود و ما افسوس بخوریم که چرا به حال مردمان فقیر ما نرسیدیم و درکشان نکردیم. خب تتمه مبحث گذشته ما که ما راجع به امراض هضمی حرف زدیم، آمدیم امراض هضمی را تا جایی هم پیش بردیم ولی متاسفانه به خاطر تقاضایی که به اصطلاح هموطنان عزیز ما داشتن، به خاطر ازرار فشار خون بلند، به خاطر به اصطلاح آب و هوای آلوده، ما یک 3 جلسه توقف دادیم. امروز میخواهیم که دوباره انشالله مبحث هضمی را از سر بگیریم و راجع به مبحث هضمی صحبت کنیم. امروز میخواهیم خدمت شما راجع به سندروم های سوی جذب حرف بزنم، یعنی مشکلاتی که در کنار التهاب معده، در کنار زخم معده، در کنار به اصطلاح رفلکس های اسیدی معده، در کنار سوی هاضمه، قبضیت ها، اسهالات، سندروم آی بی اس، مشکل دیگه هم که وجود داره و هموطنان عزیز ما به این مشکل سردوچار از گرفتار است، مسئله سوی جذب است. سوی جذب ها میتونه که شامل مرض سلیاک باشه، شامل رشد بیش از حد باکتری ها در خود به اصطلاح جوف روده ها باشه و همچنان میتونه که مرضی به نام مرض عدم تحمل در مقابل لکتوز باشه، یا در کسایی که به اصطلاح عملیات روده انجام دادن و روده هایشان کوتاه شده. ما امروز میخواهیم راجع به این مسائل برای شما وضاحت بندازم که انشالله از این مشکلات هم با خبر باشین که در آینده اگر مشکلی برای شما دچار شد و شما با این فاکتورهای خطری که من خدمت شما بیان میکنم اگر این فاکتورهای خطر شما داشتین، به اصطلاح شما بدانین که این مسئله جدی خواهد بود و یک بار به طرف طبیب مراجعه کنین تا که معاینات شما تکمیل شود و برای شما ادویه داده شود. ما شروع میکنیم از مرض سلیاک که مرض سلیاک یک مرضی است که میشه گفت یک مرض ایمنی است و این تقریبا میای قسمت روده های خرد مصاب میسازه، یک باعث ایجاد التهاب در روده های خرد میشه در اثر تماس های مداوم با یک مواد خوراکی که به نام گلوتن است که گلوتن زیادتر در آرد گندم به اصطلاح موجود است. آرد گندم یعنی مشکل بار میاره، خصوصا آردای گندمی که سبوس ندارن و از آری از سبوس هستند. پس بنابراین موادی است به نام گلوتن که این گلوتن در خود روده های خرد زمانی که داخل میشه سطح روده های خرد به اصطلاح التهابی میسازه و این التهابی شدن روده های خرد باعث از این میشه که کم کم به اصطلاح خود التهاب وسیع شود، تمام دیواره روده خرد درگیر کنه و باعث سوی جذب مواد غذایی شود. پس بنابراین متوجه باشین که این تکلیفی که من خدمت شما بیان میکنم که مرض سلیاک نام داره. مرض سلیاک این مرض اطفالی را درگیر میکنه که اطفال به اصطلاح تازه بعد از معرفی شدن شیر مادر برشون بعضی غذاهای دیگه داده میشه، یعنی بعد از سن 6 ماهگی. این تا سن 6 ماهگی ما فقط اجازه از این داریم که
برای طفل اکسکلوسیو برست فیدینگ کنیم، یعنی تنها و خالصانه شیر مادر را برش توصیه کنیم. اما بعد از سن 6 ماهگی تا سن 24 ماهگی وقتی که غذاهای تازه برش معرفی میشه و خصوصا اون غذاها نان گندم هم داره، پس بنابراین کم کمی مواد گلوتن داخل به اصطلاح لومن امای رقیقه میشه و زمانی که داخل جوف امای رقیقه شد یا روده خرد شد، در اینجا یک عکس العمل التهابی را برمیانگیزه. برانگیخته شدن یک عکس العمل التهابی باعث فراخواندن حجرات التهابی به ساحه میشه و در می خود روده خرد یک به اصطلاح حادثه التهابی جور میشه که حادثه التهابی باعث سوی جذب میشه. حالا ما این سوی جذب میگیم که سوی جذب کدام نوع مواد میتونه که مریضا به سوی جذب مواجه شود؟ آیا سوی جذب به اصطلاح آهن، سوی جذب ویتامین B12، سوی جذب امینو اسید، سوی جذب قند و هر سوی جذب دیگه میتونه که نزد مریض پیدا شود. حتی ریزمغذی های مثل زنک و فسفر و پتاسیم میتونه که در نزد مریض کاهش پیدا بکنه. پس بنابراین مرض اولی که رویش اشاره میکنیم مرض سلیاک هست. مرض سلیاک بعضی وقتها خیلی از مریضای ما که مراجعه کردن وقتی که نسخه به اصطلاح اطباء را گرفتن، اگرچه ما قدم آخر زمانی که به اصطلاح تمام چیزها را رد میکنیم و طرف سوی جذب مشکوک میشیم، اما بعضی وقتا میشه که یک مریض دائما میگه دکتر صاحب من زمانی که غذا میخورم اسهال میشم و از طرف دیگه ما به اصطلاح زمانی که غذا میخورم دچار درد میشم، به اصطلاح در قسمت سر معده ما احساس گرنگی میکنم. وقتی که ما مسئله را پیگیری میکنیم، معاینات متعدد انجام میدیم، به این نتیجه میرسیم که مریض سوی جذب داره. سوی جذب هم ناشی از مرض سلیاک داره. پس مرض سلیاک فوق العاده بین هموطنان عزیز ما شایع است. اکثریت مریضای ما که در معاینه خانه مراجعه میکنن مرض سلیاک دارن، ما به اصطلاح بعد از انجام دادن معاینات اندوسکوپی و گرفتن بایوپسی، زمانی که ما را به پاتولوژی روان میکنیم، زمانی که ما را به خاطر تشخیص روان میکنیم، بعدها متوجه میشیم که این مثلا مسئله التهاب معده نبوده، مسئله زخم معده نبوده و این به اصطلاح آفتی بوده که در روده خرد پیدا شده و این مرض به نام مرض سلیاک است که مرض سلیاک فوق العاده شایع است و اکثریت هموطنان عزیز ما که به اصطلاح میایند معاینه خانه شکایت میکنن و شکایتشان هم نفخ و باد است، درد است و همچنان اسهالات است، ما تشخیص ما یکی از تشخیص های ما باید مرض سلیاک باشد. خب خدمت شما عرض شود که مرض سلیاک یک مرضی است که گفتم خدمت شما که از سن به اصطلاح 6 ماهگی، زمانی که شیر مادر، شیر خالص مادر، چون ما حولین کاملین داریم، یعنی یک دوره 2 ساله داریم که در دوره 2 ساله مادر به اصطلاح مکلف است که طفل خود تا 2 سالگی شیر بده. اما بعد از سن 6 ماهگی باید به اصطلاح بعضی غذاهای دیگر هم در کنار شیر مادر برش بده. در اینمی وقت است که میبینه که طفل دچار اسهالات است، دچار نفخ و باد است، دچار درد شکم میشه، بعضی وقتا طفل به خود پیچ میخوره و وقتی که به دکتر اطفال مراجعه میشه، دکتر صاحبای اطفال مسئله مرض سلیاک را مد نظر میگیرند. آیا کدام راهکار درمانی وجود داره به خاطر مرض سلیاک؟ که ما قدر به اصطلاح میگیم مرض سلیاک باید راهکار درمانی وجود داشته باشه و راهکار تشخیصی وجود داشته باشه. ببینید هموطنان عزیز، مثل مرض IBS که ما خدمت شما بیان کردیم که یک مرضی است که یا با قبضیت های مداوم میاد یا با اسهالات مداوم میاد. اگر فرض مثال یک مریضی پیش شما بیاید که به اصطلاح اسهالات و قبضیت داشته باشه، ما آخرین تشخیص ما IBS خواهد بود. ما IBS از نظر نمیندازیم. با انجام دادن بعضی تست های در مواد غایطه و تست های خون متوجه میشیم که مریض مشکل ارگانیک معده نداره، مشکل روده خرد نداره و حالا متوجه میشیم که شاید مثلا دلایل قبضیت ها را خدمت شما گفتم، دلایل اسهالات را گفتم، در هیچ کاتگوری و اصطلاح دلایل اسهالات و قبضیت مریض نمیآید. پس بنابراین ما سندروم وظیفوی در روده داریم که در اثر کاهش پیدا کردن آستانه درد یک نفر، در اثر به اصطلاح اسهالات خطرناکی که در سالهای گذشته تیر کرده، حال فرد مبتلا به IBS است و روده ها کمتر حرکت داره. پس بنابراین ما تشخیص آخر کما این که IBS است، حالا ما سلیاک هم به اون مرض ها اضافه میکنیم، میگیم یکی از تشخیص های دکتر صاحبا در کلینیک ها میتونه که سلیاک باشه. درست است که به اصطلاح شما با مرض سلیاک شاید احساس غریبگی کنید، اما احساس مرض سلیاک خودش یک نوع به اصطلاح عدم به اصطلاح تحمل پذیری در مقابل همون پروتئینی است که او پروتئین چوشه در نان خشک موجود بود و باعث ایجاد سوء هاضمه و اسهالات میشه. خدمت شما بیان شود که
مرض سلیاک بعد از انجام دادن بعضی تشخیص هایی که او تشخیص ها را ما میگیم زمانی که به اصطلاح ما رد کردیم، زمانی که گفتیم تکلیف معده نیست، زخم معده نیست، التهاب معده نیست، پس هدف قدم بعدی ما مرض سلیاک است که به او مسئله ما توجه میکنیم، به او مسئله ما توجه میکنیم که انشالله او مسئله را مد نظر بگیریم و او را تداوی کنیم. یک پروتئینی است که در خود سیستم هضمی تولید میشه و داخل خون میشه که او را ما به نام IgA ترانس گلوتامینز میگیم. IgA ترانس گلوتامینز زمانی که به اصطلاح اونمو به اصطلاح انزایمایی است که بر علیه اینمی گلوتن تولید میشه و ما تیتر زیر در داخل خون اندازه گیری میکنیم. زمانی که تیتر زیر ما در داخل خون اندازه گیری میکنیم میبینیم که از 3% بالاتر است. زمانی که 3% بالاتر باشه ما به این مسئله پی میبریم که مریض مصاب به مرض سلیاک است و راه حل این مسئله اجتناب از نان گندم هست. همین نان گندمی که در خانه ها در هر خانه استفاده میشه و ما شاید توصیه مایی باشه که شما به اصطلاح باید استفاده کنین از نان جو و جو هم به اصطلاح یکی جو صحرایی داریم، یکی به اصطلاح جو ساده داریم، جو به اصطلاح دوسر داریم که به نام بارلی میگیم، یکی هم به اصطلاح آت جو صحرایی داریم که ما از جو صحرایی زیادتر توصیه میکنیم که مردم استفاده بکنن و از این مشکل جلوگیری شود. ببینین اگر یک نفر بسیار محکم روی پرهیز خود استوار باشه و جلوگیری بکنه از به اصطلاح نان گندم و متوجه از این فرایند باشه که هر نوع غذایی را که میخوره او غذا حتما، چون موادا بعضی هموطنان عزیز ما هستن که غذاهای فست فود آماده میکنن میخورن و او غذاهای آماده شده که به اصطلاح میخورن او غذاها هم شامل مقدار زیادی از گلوتن هست. بعضی وقتا زمانی که دکتر صاحبا تشخیص مرض سلیاک میمونن چون بسیار استریکت به اصطلاح کنترل از این بسیار مشکل است، بسیار سخت است. زمانی که یک نفر را بخوایم مطلقاً پرهیز بتیم، مطلقاً بگیم که می غذاها را نخور، برای مریض بسیار سخت تمام میشه. اما چاره چیست؟ بعضی وقتا مجبور هستیم که ما برای مریض پرهیز وضع کنیم تا که به اصطلاح همون مواد غذایی که اونمو مواد داره مثل به اصطلاح گلوتن که من خدمت شما بیان کردم در داخل خون گد نشه و این مشکل زیادتر نکنه. بعضی هموطنان عزیز ما هستن که میگن دکتر صاحب من با وجود از اینکه نان گندم نمیخورم بازم به اصطلاح این مشکل من زیاد شده. من براشون توصیه میکنم که ایرا به اصطلاح به حداقل به مقدار 3 ماه تا 6 ماه این پرهیز باید صورت بگیره تا که نتیجه بده. پس خیلی از هموطنان عزیز ما زمانی که از نان گندم استفاده نمیکنن و از دیگر غذا استفاده میکنن باز هم دوچاره همه تو یک مشکل میشن که به اصطلاح میشه گفت که در موادشان گلوتن وجود داره و این گلوتن باعث حساسیت خود روده های خرد در مقابل به اصطلاح همین مواد میشه. پس 3 الی 6 ماه وقت نیاز داره که یک مریض زمانی که توصیه میشه به پرهیز از نان گندم 3 الی 6 ماه مدت نیاز است که او تمام مواد غذایی را که میخوره نوش جان میکنه باید مد نظر داشته باشه، زیر کنترل خود بگیره، ببینه که کدام مواد گلوتن داره، از اون موادی که گلوتن داره است استفاده نکنه تا که مرض تداوی شود و در تقریبا 40% ماجرا میشه که مسئله تداوی نشوه و مزمن شده بره. که ما در قسمت تشخیص تفریقی زمانی که ما تشخیص میکنیم هم با بعضی چیزا باید مرض سلیاک تشخیص کنیم. مثلا یک مرضی است به نام تروپیکال اسپرو میگن، یک مرض دیگه است به نام باکتریال اوورگروت یا مثلا لاکتوز اینتالرانس یا مثلا آفات التهابی خود روده های خرد و بزرگ. پس از این وقتی که اینا را رد کردیم ما مرض سلیاک را تداوی میکنیم. خب این بود یک معلومات مختصری راجع به مرض سلیاک. چون بحث سوی جذب ها فوق العاده زیاد هست، عنوان بسیار بزرگ هست، من دانه دانه اشاره میکنم که حداقل شما یک بک‌گراند به اصطلاح کافی به خاطر امراض سوی جذب داشته باشین که اگر پیش دکتر مراجعه کردین با یک فهم روشن، با یک ضمیر روشن، با یک منطق روشن زمانی که پیش دکتر صاحبا مراجعه کردین مشکلتون را گفته بتونین و خودتان در خانه اگر از نان گندم استفاده میکنین و همیشه دچار مشکلات معده هستین شاید یکی از عوامل مشکلات ناشی از مرض سوی جذب باشه، خصوصا زمانی که با اسهالات توام باشه. مسئله دوم مسئله باکتریال اوورگروت است، یعنی رشد بیش از حد باکتریاهایی که در روده خرد موقعیت دارند. بازم میخوایم یکی از شگفتی های خلقت خداوند را براتون همینجا بگویم. ببینین همین جوف دهنی که ما هر روز همراهش حرف میزنیم، غذا میخوریم، به اصطلاح همین جوف دهن دارای میلیون ها فلورای نرمال است، یعنی باکتریاهای نرمالی است که در جوف دهن وجود داره. تماسی داریم میره برقرار میکنیم.
سلام، خوب هستین؟ صحتتون خوب است؟ تشکر، سلامت باشین برادر عزیز. اسم مبارک چی است؟ از کجا به تماس شدین؟ ولایت سمنگان هستیم. از ولایت سمنگان. اسمتون چی است بزرگوار؟ چند سال هستین؟ اسم ما آدم مشکل داره دکتر. خب مهربانی بفرمایید مشکلتون بگوین. السلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت الله. خوب هستین؟ اول شریف خوب ان شاء الله. شکر الحمدلله بخیر هستیم دکتر محترم. الحمدلله زنده باشین. بفرمایید اسم مبارک چی است؟ از کجا به تماس شدین؟ اسم ما صاحب قاری فیض محمد از ولایت سمنگان پر یک مشکل داریم صاحب. همین تکلیف همین رشته اعصاب است که همینطور همین سرد و صدا همین کف همین اقلا یک دروازه باز میشه صاحب همینطور یک دفعه هم قلب ما تکان میخوره. یعنی همین مشکل داریم صاحب. تکان قلب دارین؟ تکان قلب دارین؟ بله صاحب. تکان قلب دارین شما؟ تکان قلب باشه مقصد همینطور یک چند وقت میشه همینطور ضعیف شویم مقصد همین دفتر روانی رفتیم اونجا دوا کرد باز او هم بسیار هم قلب ما بسیار فشار آورده بود دوایش هم صاحب خوردن نتانستیم همونطور مقصد دم انده یک چیز دیگه هم تشویش شود در وام قلب ما همونطور. چند سال هستین؟ چند سال هستین قاری محمد؟ چند سال هستین شما؟ ما 62 سال باشیم صاحب. فشار بلند داشتین؟ فشار بلند کده به یک کم همونطور اثر کرده بود باز یک چند وقت باز تداوی کردیم و خوب شد و حال هم کم دم سرطه هوا از مؤثرات شخص همونطور دست ما کم همونطور یک چیز میشه. نفس تنگی هم برتون پیدا میشه؟ نه نفس تنگی نیست همونطور سر و صدا بسیار در اعصاب ما بسیار بد تاثیر میکنه همین. خب درست است قاری محمد. شما برنامه رو تعقیب بکنین ان شاء الله سوال شما رو جواب میدیم. بخیر باشین. زنده باشین. سلام علیکم. خب قاری محمد از ولایت سمنگان به تماس شده بودن. هموطنان عزیز ما میتونن که به برنامه طبیب خانواده به تماس شوند و مشکلات خود را برای ما شریک بسازند. شماره برنامه 0792 589 795 و شماره بعدی 0747 222 121 هست. ما کوشش میکنیم همون موضوعاتی را مد نظر بگیریم که خیلی شایع است، خیلی عام است. اکثریت دوستای ما به اون مسئله مبتلا هست و در هر خانه میتونه که مشکلات وجود داشته باشه. پس میشه که شما به تماس شوین و مسائل با ما شریک بسازین. قاری محمد که از تکان قلب شاکی بود و 62 ساله بود و دوای یکی از دکتر صاحبار هم که گرفته بودن میگفتن که بر ما یک ذره سخت واقع شده و اصطلاح تحملش و نتونستیم دوا استفاده کنیم. ببین قاری محمد، مشکلات تکان قلب زمانی که مستقیم اگرچه موضوع مرتبط به برنامه نیست اما میخوایم بر روشنی بندازم. کسایی که مبتلا به تکان قلب هست از خود و اصطلاح بی‌نظمی های داخل قلب شروع شده و تا نارامی اعصاب به اصطلاح خود اضطراباتی که در یک فرد موجود است و حتی پرکاری جاغور و حتی گرفتن غذاهای چرب که باعث بالا رفتن فشار خون میشه و حتی آفات خود دریچه قلب. یعنی خیلی عوامل وجود داره که یک نفر مبتلا به تکان قلب میشه. خب برخورد تو چی خواهد بود؟ یعنی تو باید چی کنی که این تکان قلب مسئلهش پیگیری کنی؟ یک گراف میتونه که یک گراف قلبی میتونه که تا جایی خودت کمک بکنه به خاطر از اینکه آیا بی‌نظمی قلبی وجود داره یا نداره، که بعد از او باز اگر به اصطلاح ما مشکوک شدن دکتر صاحبا که کدام مشکل قلبی وجود داره، خدای نخواسته که اون مشکل تداوی کنن و امیال جلو پیشرفت از اون مرض بگیرن. و اگر مشکل اعصاب هست که ما یک اشاره به اصطلاح دادی به طرف مشکل اعصابت که گفتی ما بسیار آستانه صبرم کم شده و حال بی‌طاقت میشم، شاید مشکل اعصاب، نارامی اعصاب، اضطرابات و همچنان درگیری هایی که در روزمره در به اصطلاح جامعه وجود داره سر خودت زیادتر فشار میاره و تو را به اصطلاح منزوی ساخته و بر خودت یک تکلیفی مثل به اصطلاح تکان قلب جور کرده. شاید تکان قلب واقعی نباشه، او تکان قلبی را که مریضای قلبی شکایت میکنن شاید تو نداشته باشی، اما باز هم مسئله را پیگیری بکو و زیر نظر طبیب هر دوایی را که میخوری زیر نظر طبیب و با معاینات دکتر صاحبای ما باشه. بله سلام علیکم.
سلام علیکم، خوب هستین؟ صدای ما میشنوین؟ متاسفانه تماس برقرار نشد. خب میایم سر مسئله خود ما، باکتریال اوورگروت، که ما گفتیم باکتریال اوورگروت دومین مرضی است که باعث ایجاد سوی جذب میشه. خصوصا در کدام کسا سوی جذب ایجاد خواهد شد؟ یگان تا به اصطلاح شکایت میکنه، میگه دکتر صاحب ما 10 سال است به خاطر از اینکه معده‌ام درد میکنه رفتیم دوای معده از دواخانه گرفتیم، دیگه امور خورده رفتیم، دیگه اینا هر غذایی را که میخورم شکم ما دچار نفخ و باد میشه، سرصدای رودیم زیاد میشه و این مشکل برام پیدا شد. یک نفر دیگه میگه که دکتر صاحب من عملیات شدم، یک قسمتی از روده خورد من عملیات شد و به خاطر از اینکه به اصطلاح دچار مشکل بود یا مثلا بندش شده بود ما قسمت برداشتیم. یا یک مثلا وطن عزیزم مراجعه میکنه میگه دکتر صاحب من همیشه به اصطلاح زخم معده دارم. یک تماسی رو برقرار میکنیم. بله سلام علیکم. بله سلام علیکم. میگه که ما همیشه گولی میده یا تابلت میده یا کپسول میده مصرف کردیم، خصوصا 12 سال میشه. در کسایی که کپسول میده زیاد مصرف کرده باشن که به خاطر از اینکه معده دردی خود را آرام بکنن، یا در کسایی که به اصطلاح عملیات شدن، یا در کسایی که اونا اسید معدهشان مکمل وجود نداره، یعنی قدر دوای معده خوردن که آکلورایدری خلق کرده، یعنی اسید معده مکمل از بین رفته، یا در کسایی که به اصطلاح اونا بیرویه به اصطلاح از دواهای معده استفاده میکنن، طبعا این مشکلات برشون پیدا میشه. و حتی کسایی که به اصطلاح فیستول دارن در خود سیستم هضمی، یک راه ارتباطی غیر نرمال دارن بین روده ها، اما خودشان خبر ندارن به خاطر عملیات های گذشته که شدن یک اختلاطی به جا مونده که به اصطلاح فیستول وجود داره، پس راه ارتباطی بین روده خرد و روده بزرگ وجود داره. همیشه این بزرگوار زمانی که غذا میخوره، زمانی که به اصطلاح از هر نوع غذا فرق نمیکنه چی باشه، زمانی که نوش جان میکنه میبینه که دچار نفخ و باد میشه و این مشکل فوق العاده برش دردسرساز شده. پس میتونه که یکی از تشخیص ها باکتریال اوورگروت باشه، یعنی رشد بیش از حد باکتری های باشه که از یک مکان به جای دیگه آمدن و در اونجا باعث ایجاد بیماری زایی شدن. پس بنابراین توصیه ما بر از هموطنان عزیز ما است که حتما پیش طبیب مراجعه کنن، این مشکل شریک بسازن و از هیستوری یا از تاریخچه منظم خود برای دکتر صاحبا روایت بکنن، به خاطر از اینکه خود تاریخچه گفتن و تاریخچه درست گفتن برای دکتر میتونه که 70% الی 80% کمک برسانه به خاطر تشخیص. و اگر مریض بسیار گنگ گپ بزنه، مشکلات خود درست گفته نتونه و مشکلات خود را درست با دکتر شریک ساخته نتونه و بعضی وقتا به خاطر سطح فرهنگی که داریم به اصطلاح نتونه که دکتر به اصطلاح همراز خود بدانه، پس بنابراین مریض نمیتونه که تاریخچه خود درست افاده بکنه برای دکتر و طبعا دکتر هم نمیتونه درست تصمیم بگیره. پس اول یک رابطه متقابل، یک اعتماد سازی درست باید خلق شود که هم مریض بتونه مشکل خود را گفته بتونه و هم دکتر صاحبا بتونن که مشکل درک کنن، فهمیده بتونن و برش تشخیص درست بگذارن و نظر به تشخیصی که ماندن معاینات درست توصیه شود و نظر به معاینات دوای درست توصیه شود. پس از یک جا همون مسئله شعری است که میگه خشت اول گر نهد معمار کج، تا ثریا می رود دیوار کج. پس بنابراین اگر در ابتدا مسئله مد نظر گرفته شود که تاریخچه درست استفاده شود و دکتر صاحبم به اصطلاح وقت بده برای مریض که بتونه که مریض به اصطلاح گپای خود را بزنه و مشکلات خود را ارائه بکنه، پس مشکل حل میشه و تشخیص درست سر مریض گذاشته میشه و تداوی درست برش شروع میشه. بله سلام علیکم. سلام علیکم، خوب هستین برادر عزیز؟ صحتتان خوب است؟ میتونه که باز دکتر صاحبا برشان تصمیم درست بگیره و تصمیم درست باعث از این میشه که مریض خوب شه. پس باکتریال اوورگروت مشکلی است که ما بر از او باز بعضی تست ها داریم. مثلا ما تستی داریم به نام هایدروژن برید تست. هایدروژن برید تست که برای مریض انجام میتن و نظر به او تشخیص میکنن که مریض باکتریال اوورگروت است، یا مستقیم از قسمت جیوجنوم که یک قسمتی از روده خرد است نمونه گرفته میشه و زمانی که اون نمونه از پایره شد گرفته شد، بعد از او به کلچر روان میشه و محتویات خود به اصطلاح مواد غذایی که در روده خرد است و مشخص میشه که چی است و نظر به او تصمیم گرفته میشه که دکتر صاحبا چی کار باید بکنن. پس این مسئله باکتریال اوورگروت شد. ما برای باکتریال اوورگروت بعضی دواهای چرک داریم که دواهای چرک توصیه میشه و
مریض از این مشکل رهایی پیدا میکنه. بله سلام علیکم. تشکر، زنده باشین. شما خوب هستین؟ شکر فضل خدا. دکتر صاحب مثلا شما چی حال دارید؟ الحمدلله سلامت باشین، شما زنده باشین. بفرمایین اسم مبارکتون چی از کجا به تماس؟ شما را زمان کنید دکتر صاحب محترم. از کجا؟ از قندوز. بفرمایین. همین کوری پای بسیار درد میکنه دکتر صاحب محترم. در آگستان که میگردم بعد همه تو با آمدم کابلم یک دکتر نشان دادم در بیابانان، یک دکتر دوا داد، یک دکتر لابراتوار لرم داد که کوری پای بوت نرم بخور چطور چنان هیچ نتیجه نداد. بوت نرم گرفتم عمرم تا استفاده کردم، دوایی که استفاده کردم، ویکتوریا که استفاده کردم، هیچ نتیجه نداد. حالا من گفتم باشه شما یک بطان برید. چقدر وقت میشه که مشکل شما دارین؟ چند سال هستین؟ یارو یکم 53-54 سال باشم. 54 ساله و دچار شکر و نقرس و این چیزا هم خونستین نه؟ نه فضل خدا شکر جفا خود نیستم. درست است. یک نسخه دوا گرفتین؟ یک نسخه دوا گرفتیم در بیابانان. یک دکتر از پکتیا بود، من همونجا راجی کردم، همونجا رفتم راستی سفن باز من را کردم تا پلچه هم دست گفت دست که تو باز من راستی گفتم خیلی رفتم گفت والا این تاثیر میخک و این پچکاری که کوری پای میکنی یاد نیست. گفت با کوری پای من دستک دست دو درد میکنم، از نیو خود درسته میکنم ولی که را بگردم باز استراحت بکنم با درد بسیار شلاق میکنم تا یک مدت زمان پیش پای گشتن نمیتونم. تنها قسمت کوری پای است؟ تنها به کوری پای راست است، دیگه جای نیست. وقتی که راه میگردین درد شروع میشه؟ وقتی که راه میگردم میایم در خانه میشینم، همین 2 دقیقه میشینم، بعد که دیگه بخیدم مثل که گل باشه، یک گل باشه پای گشتن نمیتونم. درست است. از او مسئله خار پاشنه، خار کوری پای برای شما چیزی نگفتند؟ نه گفتم که نیست اکاد چیزی که هست و چیزی نیست. اگر او چیز میبود حتما گفتم ما میفهمیدم از نیست. عکس براتون گرفتن؟ عکس براتون گرفتن؟ عکس نه عکس نگرم. برای گفت که دید پای که کوری پای دست گفت که فقط این نیخت جپانی است. گفت لیاقت پکاری نداره. گفت عادت نیست پکاری کنه، فقط به دواره مثل بشار جور میدی. درست است. بزرگوار برنامه رو تعقیب بکنید، ان شاء الله سوالتان جواب بدیم. بخیر باشید. زنده باشید. سلام علیکم، خوب هستین؟ بله سلام علیکم دکتر صاحب. خوب هستین؟ صحتتان خوبه ان شاء الله؟ زنده باشین. تشکر. بفرمایید اسم مبارک چی است؟ از کجا به تماس شدین؟ چند سال هستین؟ من از ولایت ایران به تماس شدم، از ولسوالی کوهسار. بسیار خوب از ولسوالی کوهسار. بله. بفرمایید مشکلتونه حاجی صاحب محترم. مشکل همه کوری پام درد میکرد، رفتم دکتر، 2 بار دکتر رفتم، عکس گرفتم، هیچ جور نشد. از دوا خوردن اصلا خسته شدم. 1 سال میشه. کوری پای کدام کوری پای؟ کوری پای چپ راست؟ پای چپ. خب وقت راه گشتن درد میکنه؟ وقت راه گشتن درد میکنه، وقتی که استراحت هستم درد نمیکنه. خب وزنتون زیاد است؟ عکسم گرفتم گفت که این کشش شده، نمیفهم چی شده. گفت دوازت گفت خوب میشه، خودم نشد. 20 بار نقطه گرفتم خوب نشد. نسخه منظم گرفتین از دکتر صاحبا؟ بله. آها. و عکس هم گرفتین ها؟ بله عکسم گرفتم. درست است. برنامه رو تعقیب کنین، ان شاء الله سوال شما رو جواب میدیم. تشکر. بخیر باشید. زنده باشید. مهربانی. خب برادر عزیز ما که از قندوز به تماس شده بودن و مشکل کوری پای راست داشتن و میگفتن که من زمانی که به اصطلاح راه میگردم، زمانی که استراحت میکنم، من دچار درد میشم. پیش دکتر صاحب مراجعه کرده بوده در دی افغانان و با دوایی که گرفته بوده دوا موثر واقع نشده. ببینین همین کوری پایی را که به اصطلاح ما و شما مثل یک ساختمان ساده فکر میکنیم، دارای چندین ساختمان است. من برای شما خدمت شما بیان میکنم تا شما روشن شوین راجع به این مسئله. ببینین مثلا در خود کوری پا ما قسمت عضلات داریم، قسمت پوش عضلات داریم، قسمت تندون های داریم که تندون ها از قسمت کوری پای میگذره و همچنان شرايینی است و اعصابی است که از خود کوری پا میگذره.
شاید ما به اصطلاح به طرف ضربه خوردگی ها فکر کنیم، شاید به اصطلاح به طرف کشش تندون فکر کنیم، یا شاید التهاب تندون باشه که در اونجا مشکل خلق کرده باشه، و یا شاید به اصطلاح خار پاشنه باشه که ما کالکان یا اسپر برش میگیم، با گرفتن عکس ها مشخص میشه. حتی بعضی وقتا میشه که مشکل کوری پا با گرفتن عکس سیاه و سفید هم مشخص نمیشه، چون در اون ما فقط استخوان دیده میتونیم. میشه که ما بعضی عکس های پیشرفته مثل ام برای مریض توصیه بکنیم که باز نظر به او بفهمیم که کدام قسمت به اصطلاح کوری پا و کدام ساختمان کوری پا دچار مشکل است که باز ما او را به اصطلاح تداوی بکنیم. پس یک نسخه دوا نمیشه به اصطلاح دلیل بری شود که یا دکتر صاحب نتونست مشکل تشخیص کنه یا ای که شما نتونستین درست مشکلتان افاده کنین. برادر عزیز ما کندوز به تماس شده بودن، اشاره به طرف شماست. او کسی که به اصطلاح دکتر صاحبایی که به شما نسخه داده به یک نسخه بعد شما تعقیب میکردین، بعد این مسئله را شما به اصطلاح بار دوم میرفتین برشون میگفتین که مشکل ما کم نشده بلکه مثلا زیاد شده، که مبادا مشکلات دیگر اگر می بود که مشکلات دیگر دکتر صاحبا تست های مشخص داریم به خاطر تشخیصش. همین برادر بزرگوار ما که از ولسوالی کوهسار ولایت هرات به تماس شده بودن این مشکل داشتن، گفتن خیلی دوا گرفتیم. بعضی وقتا برادر عزیز مشکل با مثلا یک عکس سیاه و سفید نمیشه که تشخیص شود، چون عکس سیاه و سفید مسئله به اصطلاح فقط استخوان را مشخص میکنه. شاید مشکلات دیگه وجود داشته باشه که اون مشکلات شما باید پیگیری بکنین و از این که شما نتیجه نگرفتین ناراحت نشین، چون مشکلات ارتوپدیک است. مشکلات ارتوپدی زیادتر دکتر صاحبا به طرف التهاب تندون، کشش تندون، مثلا خود گرفتگی، اسپاسم عضلات و تا خلا شدگی ها و تا کسرها فکر میکنند. یعنی یک اصول منظم به خاطر تشخیص های خود دارند و نزاکت های خاص دارند. پس بنابراین شما از این مثلا ناامید نشین، باز هم پیش دکتر مربوطه تان مراجعه بکنین که دکتر مربوطه چون از تشخیص شما باخبر است، چون از تکلیف شما باخبر است، درست شما را میتونه که به سمت و سوی مناسب سوق بده. شما ان هدایت میشین و مشکلتون را به اصطلاح درک میکنین و تداوی درست اخذ میکنین. در این من شکی ندارم به خاطر از اینکه مشکلات کوری پا یک مشکل و دو مشکل نیست، تقریبا 10-12 مشکل است که میتونه در کوری پا ایجاد شه و مشکل خلق کنه. این خواهر ما که به اصطلاح به تماس شده بودن مشکل معده داشتن، قبل از به اصطلاح دادن هر نوع دوای معده ما برش توصیه میکنیم که اول شکر خود را و مشکل کمکاری جاغور یا پرکاری جاغور را و همچنان یک تست مواد غایطه توصیه شود برشان، او تست انجام بدن و بعد از او به شکل درست هم به اصطلاح مریض خود دکتر صاحب خودت ببینه خواهر جان که خودت چی مشکلات میتونی داشته باشی در کنار تکلیف معده، شاید پرکاری باشه، کمکاری جاغور باشه، شاید تکلیف اعصاب باشه که نمیگذاره به اصطلاح اسید معده درست اما فعالیت روزانه خود را پیش ببره. پس خودت میتونی که پیش یک طبیب مراجعه کنی، طبیب حاذق متخصص که برات تست های مربوطه مشخص و تعیین شده را برات توصیه کنه و تست را انجام بدی و نظر به او به اصطلاح برات دوا توصیه شود. و مشکل باکتریال اوورگروت که امروز مشکل مراجع به اصطلاح مسئله بحثی مراجع به باکتریال اوورگروت هست، همین مسئله است که ما باکتریال اوورگروت زمانی که میگیم یعنی رشد بیش از حد باکتری ها در خود روده خرد. بله سلام علیکم. سلام برادر عزیز، خوب هستین؟ صحتتون خوبه ان شاء الله؟ از کجا با تماس شدین سعید محمد جان؟ همین دست قوی خلومی دمیزه نمیشیدم که رقم یاد فراموشی بریم پیدا شده میشه از شربت برای معرفی کنیم به خاطر همین ذهنی که بخورم که به ذهنی باشه. آها درست محمد جان، برنامه رو تعقیب کن ان شاء الله جواب تنید. بخیر باشه. سید محمد جان که محصل بودند و در راه حصول علم بعضی وقتا میگه حافظه ما درست یاری نمیکنه به منظور یادگیری علم. ما در طب اسلامی در طب سنتی ما موادی داریم به نام کندر که حضرت رسول مقبول صلی الله علیه و آله و سلم هم توصیه کرده، گفته که شما کندر بجوین و آبش را بگذارین که کم کم قرت کنین. کندر میتونه که بر تقویت حافظه خوب باشه. و حتی کشمش سیاه مویز میشه که به اصطلاح از طرف شب تر شود و از طرف صبح خورده شود. دوا خط آخر است، دوا همیشه داده نمیشه، خصوصا برای خودت که محصل هستی و ذهنت فعال است و تو در حال یادگیری هستی، با تو اصلا دوا توصیه نمیشه تا که مجبوریت ها پیش دکتر نباشه. مثلا در کنار از اینکه درک کنه تو حافظه و اصطلاح حافظه خراب، نمیگم که تو خودت حافظه خدای نخواسته حافظه خراب داری، اما حافظه داری که به اصطلاح از او حافظه شاید طریقه درست استفاده از او را بلد نباشی سید محمد جان. پس توصیه میکنیم که شبانه 10 عدد بادام همراه 1 گلاس شیر طبیعی
یا ای که یک 10 عدد انجیر در طرف صبح و یا ای که جویدن کندر و یا ای که مطالعه بسیار زیاد، بازی کردن با شطرنج و همچنان خانه‌پوری، بعضی از جدولایی که معلومات افقی تا بلند میبره، اینا موثر هستند تا شربت و دوایی را که به اصطلاح دکتر صاحبا برات توصیه کنند. این راه به نظرم راه مناسب تر است، راه معقول تر است. بله سلام علیکم. سلام علیکم. خوب هستین برادر عزیز؟ صحتتون خوب است؟ بخیر باشید. دکتر صحبت میکنید. چرا رخ نمیکنه بر ما؟ ما خودم هستم. بفرمایید مشکلتون رو بگوین. اسم مبارک چی است؟ از کجا به تماس شدین بزرگوار؟ دکتر محترم سلامتی خلاص از ناحیه 16 زنگ زدن. ما سابق تبرکلوز تیر کردم با تکلیف قلبی برام پیدا شد. با تکلیف قلبی چیز دیگه شکرم بالا رفت. حالی باز یک 2 سال پیش نفسم قید میشد. تداوی کردم 4 سال خوب بودم در زمستان. امسال باز در زمستان دیگه نفسم قید میشد. هم دیگه میپنده و تا کی تو چیز دیگه نمیفهم چی کنم. عتیق جان خودت چند سال هستی بزرگوار؟ من 55. درست است. برنامه را تعقیب کو، من انشالله مشرع برات راه حل نشان میدم. برای تلویزیون مشاهده دارم میبینم داره. درست است. برنامه را تعقیب کو انشالله که من جوابش برات میگم. زنده باش. بخیر باش. تشکر. عتیق جان که مشکل توبرکلوز داشتن. این توبرکلوز خصوصا در کشور ما که طریقی آیسولیشن یا تجرید سازی مریضای توبرکلوز یک ذره دیر صورت میگیره. و به خاطر از اینکه گناه سکتور صحی نیست، گناه هموطنان عزیز ما بعضی وقتا بندای خدا متوجه نمیشن از توبرکلوز، از یک نفری گرفتن مبتلا شدن تا که اعراض پیدا نکنه توبرکلوز متوجه نمیشن. زمانی که به دکتر مراجعه میکنن یک مقدار ماجرا گذشته و ششها یک ذره تخریبات خود را کرده، ما به خاطر از این مثلا ناراحت میشیم که بعضی هموطنان عزیز ما مراجعه میکنن توبرکلوز پیدا کردن و بعد از اینکه حتی توبرکلوزشون هم خوب میشه تکلیف نفس تنگی پیدا میشه. اما از این مسئله عتیق جان هیچ وقت ناراحت نباش. توبرکلوز درسته که یک مقدار به اصطلاح خود ما برشان میگیم برانکاس و برانچیول، یعنی همون خود قصبات تنفسی که میره به وسنا ختم میشه، اکسیژن میگیره. یک ذره یک اکسیژن گیری خودت مشکل پیدا کردی که ما تکلیف میگیم سی او پی دی که بعد از توبرکلوز بعضی وقتا پیدا میشه، بعضی وقتا تکلیف دیگه به نام برانچیکتازی پیدا میشه در سایر توبرکلوز. میشه که خودت به اصطلاح در زمستان بعضی توصیه‌ای که من برات میگم انجام بدی. اولی که محیط خانت محیط گرم باشه، همیشه از دستگاه بخار استفاده کنی. در دستگاه بخار بعضی مواد انداخته میشه که به اصطلاح برات بخار داده میشه و نفس تنگی رفع میشه. اگر دخانیات استفاده میکردی دخانیات دیگه استفاده نکو و در جریان فصل زمستان متوجه باش واکسینا را از این بگیری. واکسینایی که به اصطلاح ما داریم واکسنای به خاطر کپسولا میکروب های کپسول دار که در خودت بسیار به اصطلاح شایع است، میتونه که برای خودت مشکل ایجاد کنه. او واکسین ها را بگیر، بخارای تنفسی منظم بگیر، یک دستگاه برقی در خانه بگیر، هوای داخل خانه را گرم نگاه کو، از گرمیات همیشه استفاده بکو. و یک دفعه مشوره دکتر یک عکس سینی تازه هم من توصیه میکنم که بگیری. به خاطر از اینکه این کارا را که بکنی تکلیف برای خودت مشخص میشه که دکتر صاحبان میفهمه که مثلا توبرکلوز کدام مواقع بعد شش تو بجا مونده، در کنار مشکل قلبی که خودت داری. اون مشکل قلبی رو مثلا اشاره نمیکنم چون دقیق با خبر نیستم که مشکل قلبی خودت چی است. من دقیق راجع به مشکل توبرکلوز گپ میزنم که خودت بسیار در معرض مشکل هستی با او. پس بنابراین این مسئله را پیگیری کو که ان شاء الله این مسئله تداوی شود. خب مسئله باکتری لوورگروت هم با گرفتن یک نمونه از خود روده خرد میشه که تشخیص شود. پس اینو میخوایم براتون بگویم دوستای عزیزم، هموطنای عزیزم، که بعضی وقتا زمانی که به دکتر مراجعه میکنین مشکلات بسیار صریح بگوین، بسیار واضح مشکلاتتان قبل از رفتن به دکتر کاتگوری بندی کنین، صنف بندی کنین، اولویت بندی کنین. وقتی که پیش دکتر صاحب رفتین مشکلاتتان جویده شمرده آهسته آهسته بر دکتر صاحب بگوین و بعد از این دکتر صاحب تصمیم گرفته بتونن که کدام مسئله اولویت داره برشون همون مسئله رو تداوی کنن. مثلا مثال میزنم خدمت شما، شاید شما به خاطر سردردی زیاد شوکی باشین پیش دکتر میرین، اما دکتر صاحب میبینن گراف قلب میکنن، میبینن قلب مشکل داره. پس بجای از اینکه طرف سردردی شما متوجه شون طرف قلب شما متوجه میشن و دوای قلبی بر شما میتن، چون مسئله قلبی حیات مریض دفعتاً به مشکل مواجه میکنه. اما مشکل سردردی میشه که به اصطلاح با دواهای ضد درد ساده رفع شود. بله سلام علیکم. بله سلام علیکم. خوب هستین دکتر صاحب؟ مهربانی بفرمایید، برنامه طبیب خانواده است. زنده باشین. تو همین آدرس میخواستم از آدرس دکتر از کجا هست.
خب بعد از برنامه پیگیری بکنین انشالله همکارا کمک میکنن همراه شما. بخیر. بله همکاری میکنن همراهتان. بله بخیر باشین. دیگه بعضی وقتا فرد است که مثلا مشکل سردردی داره، اما میبینی که یک بارگی به اصطلاح قلب دچار مشکل است، قلب دچار تکلیف است، دچار بی‌نظمی است، دچار عدم کفایت است، دچار فشار خون بلند است، دچار اختلالات دریچه‌ای است. ببینید که یک دکتر چقدر میتونه که یک فکر وسیع داشته باشه، چقدر میتونه که به اصطلاح به چیزهای متفاوت فکر کنه. پس اون چیزی که شما مد نظر میگیرین با اون چیزی که دکتر برای شما مد نظر میگیره کاملا یک دو سناریوی جداگانه میتونه باشه. خب پس اون چیزی که دکتر مد نظر میگیره با اون چیزی که شما مد نظر میگیرین شاید بیخی فرق داشته باشه. مثلا بعضیا میگه دکتر صاحب والا من از مشکل معده گفتم، دکتر صاحب برای جاغور ما دوا داد. خب حتما کدام ملحوظاتی وجود داشته، نزاکتی وجود داشته که کار کرد. یا مثلا میگه دکتر صاحب من سرفه میکردم، دکتر صاحب دوای آرام بخش برام داد. خب بعضی وقتا برای سرفه ها دوای آرام بخش هم داده میشه. یا مثلا میگه دکتر صاحب من فشار خون بلند داشتم، بعد برای فشار خونم دوا میداد، برای اعصابم گرفت دوا داد. خب دکتر صاحبا ملحوظات مد نظر میگیرن، دوا نوشته میکنن. بله بفرمایید. سلام علیکم. الحمدلله. شما خوب هستین برادر عزیز؟ درست است. بعد از برنامه با تماس شوین، همکارا ان شاء الله همراهتان همکاری میکنند. بخیر باشین، زنده باشین. نزاکت های وجود دارد در جریان نسخه نویسی که باید این مسئله مد نظر گرفته شود. مشکل سومی که باعث مشکل سوء جذب میشه مسئله عدم تحمل در مقابل شیر است. محصولات لبنیاتی است. محصولات لبنیاتی که هموطنان عزیز ما نوش جان میکنن، استفاده میکنن، دچار مشکل میشن و میگن دکتر صاحب زمانی که من ماست استفاده میکنم، شیر استفاده میکنم، دچار نفخ و باد میشم، شکم به اصطلاح درد پیدا میشه. پس این هم میتونه که یک نوع به اصطلاح عدم تحمل پذیری در مقابل محصولات شیری باشه که در اینجا توصیه ما باز هم برای هموطنان عزیز ما است که برای 2 هفته میتونن که از محصولات لبنیاتی اجتناب کنن، پرهیز بکنن، ببینن که مشکل معده آیا به طرف خوبی میره به طرف خرابی. و بعضی وقتا بعضی شیرهایی است که انزایم لاکتیز داره، یعنی فراورده شده، تقویه شده است، یعنی خود شیر غنی سازی میکنن با انزایم لاکتیز. زمانی که مریض استفاده میکنه دچار مشکل نمیشه. پس برای هر مشکلی یک راه حل میتونه که وجود داشته باشه. ما اگر به اصطلاح مدت زمان برنامه 1.5 ساعت 2 ساعت هم باشه، حرفهای ما در قسمت صحت خصوصا در قسمت یک موضوع نمیتونه که تمام شود. یعنی ما خیلی چیزها برای گفتن داریم که ما ایره انشالله اگر عمر باقی بود و حضرت پروردگار متعال برای ما عمر طولانی نصیب کرد که ما در خدمت شما باشیم، میتونیم که این مسائل با شما شریک بسازیم و این مشکلات با شما بیان بکنیم. اما نیاز به وقت هست. نیاز به این است که مردم عزیز ما روشنسازی شود، فرهنگ و ضمیر طبیشان تغییر بخوره، او چیزایی را که اونا میفهمند به او اندوختایشون اضافه شود و اگر نمیفهمند بفهمند. ما امی برنامه هدفش می است که از درون تک تک خانواده ها و خانه ها حرف میزنه، مشکلاتی را بیان میکنه که در بین خانواده ها رایج است، در بین مردم افغانستان رایج است. اما مشکلات ما حرف میزنیم، راجع به اون مسائل بحث میکنیم. پس برنامه طبیب خانواده را میشه که شما تعقیب بکنین. او هموطنان عزیز ما که امروز نتونستن موفق به زنگ زدن شوند، مشکلات خود را با ما شریک بسازن، میشه که در طی هفته‌های بعدی، میشه که در سه شنبه بعدی که ما در خدمت شما قرار میگیرم که اکثریت ما روزهای سه شنبه در خدمت شما قرار دارم، میشه که مشکل به اصطلاح با ما شریک بسازین و اگر موفق به زنگ زدن نشدین میشه که به اصطلاح با ما به تماس شوین و مشکلات خود را شریک بسازین. اگر به اصطلاح در بعضی وقتا میشه که در جریان برنامه شما نمیتونین به اصطلاح با ما ارتباط برقرار کنین، مشکلاتتان با ما شریک بسازین، میشه که با دستاندرکاران پشت برنامه به تماس شوین، مشکلاتتان به او بگوین که در قالب یک لیست تهیه شده بر ما داده شده و ما در لابلای برنامه، در جریان برنامه از اون مشکلات شما هم حرف بزنم و راه حل و راهکارم برای شما ما توصیه بکنیم. پس از این هیچ وقت ناامید نشین. به خاطر از اینکه تعدد زنگ‌ها زیاد است ما نمیتونیم تمام تماس‌ها را بگیریم و موفق به این نمیشیم که تمام سوالا را جواب بدیم. تا حد المقدور، حد الامکان کوشش میکنیم که به مشکلات رسیدگی شود، مشکلات ما پیگیری بکنیم و برای یک راه حل مناسب برای شما توصیه بکنیم. اما ان شاء الله شما ناامید نشین،
هفته های بعدی و حتی در پشت برنامه، پشت صحنه با دستن در کارهای عزیز ما که زحمت میکشن، میشه که شما به تماس این مشکلاتتان برشون شریک بسازین و مشکلات بر ما انتقال داده خواهد شد. خب هفته بعدی اگر انشالله عمری باقی بود، ما راجع به خود زخم‌های روده بزرگ و روده خرد، زخم‌های روده بزرگ و روده خرد که کدام امراض است که زخم‌های روده بزرگ و روده خرد میته و حتی راجع به بواسیر و حتی راجع به فیستول، فیسور، هر مشکلی که به اصطلاح در افراد با هر سن میشه که پیدا شود، ما به اصطلاح مشکلات با شما شریک میسازیم و شما میتونین که در ارتباط با برنامه میشه که شما تماس بگیرین و انشالله مشکلاتتان با ما شریک بسازین که ما بتونیم برای شما پاسخ مناسب ارائه بدیم. خب یک پیامی داریم از یک برادر ما که خوشچانس هستند. سلام علیکم. خوب هستین برادر عزیز؟ صحتتان خوب است؟ او مهربانی خیلی ورر جور طبیعت شده. غږ دې ډېر خراب راځي وروره. متاسفانه برقرار. مهربانی غږ دې ډېر خراب راځي ورور. موقعیت دې تبدیل وک. بعضی وقتا گفتم همین مشکل تکنیکی که وجود داره باعث از این میشه که ما تماس ها رو درست گرفته نمیتونیم، تماس ها رو درست برقرار کردن نمیتونیم. من معذرت خواهی میکنم دیگه. میشه که باز در لابلای برنامه و بعد پشت برنامه انشالله باز شما مشکلاتتان بر من شریک بسازین. ما مشکلات شما رو میگیریم، دریافت میکنیم و در طی سه شنبه های بعدی ما انشالله با شما معلومات شریک میسازیم. شماره برنامه ما 0792 589 795 و شماره دوم 0747 222 121 هست. میشه که شما با این برنامه به تماس شوین و مشکلاتتان با ما شریک بسازین. تا هفته های بعدی شما را به الله پاک و منان میسپارم. انشالله که روزگارتان پر از خوشی و خوشبختی و سعادت باشه. بدرود.